بسم الله الرحمن الرحیم. یک نسخه بگم برای شما و بسیار خوب نسخه، یا مثلا نسخه دکتر ولی، که یک سوچ را، یک فکر را من ذهن خو همیشه بینده است و او ایه که ای همیشه در یاد باشه که ما در این دنیا مسافر هستیم، ما در این دنیا موقت هستیم، یعنی تمپرری در این دنیا که هستیم ما آمده. این فکر و این بینش و این تفکر اگر من ذهن انسان ها باشه، زندگی انسان تغییر مونه، زندگی انسان تغییر مونه، معاشره که است گل گلزار میشه. هر انسان اگر مرگ را یاد کنه، هر انسان اگر بگه ما اینجا موقتی هستم، ما باید برای از دنیای خو اعمال جمع کنم، ما باید برای دنیای خو سفری راه که است جمع کنم دیگه. او حق مردم را، او کینه، بغض، عداوت، چغلخوری، نیش زبان، دل شکستن، زنا، شرابخوری، مال حقوق مردم را خوردو، مال یتیم را خوردو، اینها را گیرشی نموره. شما خالی تصور کنید آقا که واقعا ما در این دنیا مسافر هستم. شما حتی فرعون رو توخ کنین، ایو در چیز است که کس کس انکار نمیتونه، یعنی نمیتونه کس بگه تو دروغ میگی. واقعا تمامی انسان ها، بشریت، حتی اونایی که اتیست است، اونایی که اتیست است، اونها هم میگه موز دنیا موری، یعنی موقت است. لیکن خب گناه ها، رنگارنگی دنیا برای فطرت انسان پرده میندازه و یک خاک میشنه، انسان در غفلت که است مبتلا میشه. لیکن مو شما اگر واقعا پرکتیس کنی متوجه میشی که زندگی دمینجی اختتام نمیشه، بلکه مو برای کلانترین دنیا که است پیدا شده، برای از دنیا پیدا شده. سفری بسیار طولانی که بسیار زیاد مخارج در کار داره و اکسپندیچر در کار داره. برای دنیا انسان بیل بجلی، بیل گیس، خانه، پرده، گاڑی، نالچه، قالین، برای از چقدر انسان زحمت میکشه که بعض اوقات برای زندگی انسان ضروریه. لیکن برای از دنیا هم باید توجه داشته باشه که این صوفه سیتو یا ای سامانو یا گاڑی و تمام چیزا اینها ممنون عزیزانی من، اینا ممنون. همزو خاطر انسان کفن کی بسته بونه انسان را، یعنی دمنی کفن کی میندازه، کفن جیب نداره که ما پیسه بیلو منشی. خدا توفیق بده که مو در این نکته برسی و از قلب خو متوجه شونی که مو در این دنیا موقت است، تمپرری است و مسافر هست. این بسیار زیاد تاثیرات خوب و مثبت من زندگی انسان داره. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.